بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت مآب سلمان خورشید، وزیر محترم پیشین امور خارجی جمهوری هند، جناب استاد فرزانه، دوست فرهنگ افغانستان و خراسان و فرهنگ مردم هرات، استاد رحیم، جناب محترم دوست و رفیق عزیز من والی صاحب محترم هرات، قبلا هم اینجا بودن، فعلا نمیبینم ایشان رو، سفرا، مهمانان عزیز از جمهوری هند، از کشور همسایه و برادر پاکستان، جناب سناتور صاحب خطک، جناب صاحب دورانی، خانم ها، آقایان، صبح شما بخیر. برای اولین بار است که بعد از سالها فرصت می‌یابم که تا حدود یک سخنرانی غیر سیاسی و غیر امنیتی ایراد بکنم و این هم به برکت شهر زادگاهم هرات. در این امر اتفاق نظر وجود دارد که روزگار فرزانگان مسلمان در ارتقاء دانش و فرهنگ بشری سرآمد روزگار بودند. در میان سرزمین‌های اسلامی، خراسان زمین که ما امروز در پایتخت شریف آن گرد آمده ایم، در این عرصه پیشتاز بوده است. You have a translation fashion, I think you're in your files, but now I'm delivering the short version of my speech. زمانی که قرون وسطی در اروپا نماد تاریکی، جهل و بیرحمی بود، جغرافیاهای مسلمان نشین مرکز آفرینش‌های علمی بودند. حجم و کیفیت آنچه را که بزرگان معنوی این سرزمین‌ها علی‌رغم موانع آفریدند، مایه سربلندی بشریت است. من به عنوان یکی از دلبستگان حوزه تمدنی که افغانستان عزیز ما در آن واقع شده است، امروز اشاره‌های بسیار کوتاه در چارچوب یک بیانیه افتتاحیه درباره سیر دانش‌ها و زوال تمدنی سرزمین‌های ما می داشته باشم. برای صحبت امروز از میان هزاران فرزانه مسلمان و به خصوص آنانی که در افغانستان ما و همسایگان ما پا به عرصه وجود گذاشتند، چند نفر محدود آنها را نام میبرم. در عرصه طبابت، ابوبکر محمد ابن زکریا رازی، تثبیت کننده تفاوت میان آبله و سرخکان و کاشف الکل، اسید سولفریک و پلاستر برای بستن شکستگی ها، از بزرگان و سرآمدان سرزمین های ما در رشته طبابت است. پور سینای بلخی، نامدارترین طبیب و حکیم، بر روایت نزدیک به 450 اثر نگاشته و آثاری از ارسطو، هیپوکراتیس را به عربی برگردانده است. کتاب‌های قانون و کتاب شفای وی از کلاسیک‌های دانش طبابت تا قرن 17 در اروپا به شمار می‌رفت. در ریاضیات، محمد ابن موسی الخوارزمی از سرآمدان دوران خود بود که با استفاده از اعداد هندی موجب انقلاب بزرگی در ریاضی شد و آنچه که ما امروز در ریاضی و الجبر و متماتیک داریم محصول دانش و اندیشی این فرزانه مسلمان و خراسانی زاده بزرگ است. حکیم ابو ریحان البیرونی، ریاضیدان، ستاره شناس و انسان شناس بزرگ، یکی دیگر از نامآوران این سرزمین هاست. حکیم عمر خیام نشابوری از سرآمدان دانش و فلسفه روزگار خود بود که گاه شمار جلالی از شاهکارها و شاه اثرهای وی می باشد. در ستاره شناسی، محمد ابن جابر البطانی، کتاب الفهرست او یکی از آثار مهم در عرصه ستاره شناسی است. وی به فهرست 489 ستاره پرداخت و طول سال را 365 روز، 5 ساعت و 46 دقیقه و 24 ثانیه با دقت تمام تعیین کرد. فرزانه
و دانشمندی که هنوز هم در کشفیات و تثبیت‌های او در عرصه علوم مدار اعتبار می‌باشد. عبدالرحمن الصوفی رازی از سرآمدان ستاره شناسی در دوران خود بود و روی کتاب ستاره شناسی بطلموس کار کرد، شرحیات بر آن نوشت و تعلیقات بر آن نوشت و درباره ستارگان و درباره تحقیقات بطلموس در عرصه ستاره شناسی اصلاحات فراوان را وارد کرد. در عرصه کیمیا ابو موسی جابر ابن حیان کیمیاگر و فیلسوف نامدار بود. عملیه‌های مانند تخدیر و ابزارهای را برای استفاده در عملیه‌های کیمیاگری اختراع کرد. در حوزه زبان و ادبیات این بحر بیکران هزاران هزار مرد بزرگی و تمدن و فرهنگ بشریت عرضه کرده است. به دلیل محدودیت وقت فقط چند تای آنها را که شهرت جهانی یافتند نام میبرم. حکیم ابوالقاسم فردوسی سراینده شاهنامه یکی از آثار بزرگ حماسی بشری بود. این اثر جاودانی به بسیاری از زبانهای رایج جهان ترجمه شده است و مایه سرافرازی و سربلندی مردمان خطه های ما می باشد. خواجه شمس الدین حافظ شیرازی از بزرگان ادب فارسی دری که دیوان غزلیات او را مردم ما در کنار قرآن می‌گذارند و من سرگردان هنوز هم همه روزه با آن فال می‌بینم. مولانا جلال الدین محمد بلخی رومی شاعر و شوریده و درویش آزاده، زاده خراسان زمین، زاده ام البلاد بلخ که تأثیر بی‌نظیری بر زبان و ادب فارسی دری و ادب جهانی از خود بر جای گذاشت. در فلسفه ابن رشد از فرزانگان فلسفه و شارحان بزرگ آثار ارسطو بود. ابو نصر فارابی معلم ثانی به دلیل تشریحاتی که بر آثار ارسطو نوشت و معلم ثانی شهرت یافت و از شهر و از زادگاه او در افغانستان عزیز ما در فاریاب بود. میهمانان عزیز، تعبیر غیر زمانی از قرون وسطا به معنای تاریکی، به معنای جهل، به معنای عقب ماندگی بدون شک در سرزمین های ما مستاق ندارد. چرا زمانی که ما در اروپا قرون وسطا و تاریکی و جهل داشتیم، تمدن اسلامی و سرزمین های ما اوج و شکوه دانش بشری را به نمایش گذاشت، آن هم نه در عرصه فقهیات و علوم دینی بلکه در تمام عرصه های علوم رایج دوران. بغداد پایتخت سلسله عباسی بزرگترین مرکز فرهنگی و تمدنی جهان در آن زمان بود که در آن زندگی و فرهنگ شهری به اوج رسیده بود. در دوران مأمون الرشید در این شهر کانون دانش‌های آن زمان بیت الحکمه، خانه فلسفه ایجاد گردید. مسلمانان در بغداد نه تنها میراث فرهنگی یونانیان را عهده‌دار شدند، بلکه در ارتقای دانش‌های متداول زمان خود نیز سهم بزرگی را بازی کردند. خواجه نظام الملک وزیر دانشمند سلاجقه در این شهر نظامیه بزرگی برپا داشت که در آن هزاران اندیشمند و فرزانه به تحصیل و آموزش دانش‌های دوران می‌پرداختند. هرات پیش از حمله مغول یکی از مرکزهای بزرگ فرهنگی، تجاری و تمدنی ما بود. کاروان‌های تجارتی از این شهر به اقصا نقاط جهان رفت و آمد می‌کردند. به روایتی در آستانه حمله مغول در هرات 440,000 خانه، 12,000 دکان و 6,000 کاروانسرای و حمام وجود داشت و در قتل عام مغول‌ها 1.6 میلیون خراسانی زاده در این شهر قتل عام شدند. اما وضعیت سرزمین‌های اسلامی از لحاظ دانش و فرهنگ امروز چگونه اند و چرا ما در جا زده ایم؟ بر بنیاد داده‌های صفحه اینترنتی شپیگل آلمانی که در سال 2007 انتشار داد، انتشارات علمی در کشورهای اسلامی برای 1 میلیون انسان نزدیک به 13 عنوان است، در حالی که حد اوسط جهان 137 و اوسط ایالات متحده برای 1 میلیون 666 عنوان کتاب است. وقتی از درون به سطح دانشوری و دانشورزی در کشورهای اسلامی می‌نگریم،
اوضاع با مراتب بدتر از این دیده می شود. در سرزمین های عربی خاورمیانه به دلیل نفوذ افرادیت و باز تولید ایدئولوژی های افراطی به این آسانی صورت می گیرد که سطح دانش ها و آفرینش های علمی بسیار پایین می باشد. در مجموعی کشورهای عربی بدون استثنا، در حالی که سالانه 21,000 عنوان کتاب انتشار می یابد، تنها در جمهوری اسلامی ایران 65,000 عنوان کتاب نشر می شود. از جمله 28 کشوری که در جهان دارای کمترین انتشارات علمی می باشند، متاسفانه 14 کشور آن عضو سازمان کنفرانس کشورهای اسلامی می باشند. تعداد دانشمندان عضو این کشورها، عضو این سازمان، برای 1,000,000 انسان 500 نفر است، در حالی که این تعداد در ژاپن و سویدن 5,000 تن است، یعنی 10 برابر ما مسلمانان. اگر سهم کشورهای مسلمان در تولید اندیشه و علوم چنین غم انگیز است، در عوض این کشورها در خرید جنگ افزارها مقام بارز را در دنیا دارا می باشند. بر اساس آخرین گزارش انستیتوت مطالعات صلح سویدن استکهلم، در سال 2013 عربستان سعودی با داشتن 23 میلیون نفوس 67 میلیارد دلار و امارات متحده عربی در همین سال با داشتن نزدیک به 1.5 میلیون نفوس 19 میلیارد دلار بودجه نظامی داشتند. و این در حالی است که تعداد عنوان کتاب‌هایی که در عربستان سعودی چاپ می شود سالانه به 3900 عنوان و در امارات متحده عربی به 293 عنوان می رسد. در حملات انتحاری نیز کشورهای اسلامی مقام‌های بالایی را در جهان کنونی دارند و این غم انگیز است برای ما مسلمانان. تمام گروه‌هایی که به نام اسلام مردم را می‌کشند بدون استثنا در میان دولت‌های کشورهای اسلامی پشتیبان دارند. حتی یک گروه تروریستی هم در جهان ما وجود ندارد که در میان کشورهای اسلامی مستقیم و یا غیر مستقیم پشتیبان نداشته باشد. This is the reason why I don't believe in non-state actors and terrorist discourses. بر اساس گزارش‌های BBC از مجموع نزدیک به 10,000 حمله تروریستی ثبت شده در سال 2013 بیشتر آنها با سوء استفاده از نام اسلام صورت گرفته است و یکی از کشورهای اسلامی نزدیک به افغانستان به نحو کماکان بزرگترین پناهگاه و حامی تروریستان جهان می باشد. در پشت بیشترین حملات تروریستی در جهان داعش، طالبان و بوکو حرام قرار داشتند. 80% حملات تروریستی در سال 2013 در کشورهای افغانستان، پاکستان، عراق، نایجریا و سوریه به وقوع پیوسته است. با در نظر داشت این که داعش در سالهای 2014 و 15 فعالیت‌هایش را گسترش داده است، این رقم باید امروز به مراتب بالاتر از این باشد. زنان در کشورهای اسلامی در مقایسه با تمام کشورهای جهان از کمترین امکانات صحی و آموزشی برخوردارند. کشورهای اسلامی از لحاظ رعایت حقوق بشر و پیشرفت دموکراسی و رعایت آزادی‌های شهروندان در پایین ترین رده رشد و تکامل در جهان قرار گرفتند، در حالی که برخی از کشورها برکت دانش‌های مدرن و ارجگذاری به نقش خرد انسانی در ارزیابی مداوم فرضیه‌های علمی بدون مداخله مقامات مذهبی قلمروهای ناشناخته دانش‌های طبیعی و اجتماعی را می‌گشایند، در سرزمین‌های اسلامی در موارد زیادی پرداختن به علوم و انتقاد کار خطرناکی به شمار می‌رود. به دلیل تعصب و دانش ستیزی سراسر جغرافیای کشورهای اسلامی را بوی کفن و کافور فرا گرفته است و ای دریغ. پژوهش‌های علمی ارزش‌های جهان شمولی اند که بدون پذیرش و پرداختن به آنها امکان آن که بتوانیم با خود و جهان همزیستی عزتمند داشته باشیم و با بهره‌گیری از آنها از حالت بردگی سیاسی و فکری برون آییم ناممکن می‌نماید. اقتصاد کنونی جهان و نظام سیاسی حاکم بر دموکراسی ها مولود آزادی انسان است و بیشک بدون آزادی علمی و اکادمیک آزادی معیوب و مظلوم به شمار می رود
جهان مرفه و پیشرفته مولود شلاق، سانسور، تحریم، تکفیر، بدخلقی و کژاندیشی نیست، بلکه زاده خرد، علم و آزادی است. وقتی افراطیون در خیابان‌های شهرهای ما هنوز هم بر ضد یک تار موی زنان مبارزه می‌کنند و هر روز دشمن تلاشی می‌کنند، انسان رسیده به آزادی‌های علمی و فکری بی خیال شلاق در آزمایشگاه‌ها طرح خروج جهان از بحران‌ها را می‌ریزد و ما بر دشمنی خود با آزادی و عدم پذیرش انسانیت انسان کماکان سرسختیم. بدون گشایش این بنبست چگونه میتوانیم از این حالت منفعل برون آییم و دیگران را مسئول این بدبختی خود و یا تنها دیگران را مسئول این بدبختی خود بپنداریم؟ به سخن محمد محق، هر جامعه‌ای که توانسته است عنصر دین را به عقلانیت رشد یافته به کار گیرد، این عنصر به زندگی مردمانش آرامش، عاطفه و احساسات مثبت را برمغان آورده است و هر جامعه‌ای که فاقد چنین توانی بوده است، این عنصر موجب آشفتگی‌های کلان و پردامنه‌ای برای آن گردیده است. پایان نقل قول. از این رو نباید برای کشف علت‌های عقب ماندگی کشورهای خود تنها دیگران را مسئول بپنداریم. ما باید از خود برون آییم و ریشه‌های داخلی فقر و عقب ماندگی را، ریشه‌های داخلی ترور و خشونت را با شجاعت مورد بررسی قرار دهیم. با این امید برای شما در این کنفرانس آرزوی موفقیت دارم و شما را به هرات کهنسال، شهر سرشار از یادگارهای تمدنی، به زادگاه عزیز و دوست داشتنیم، به یکی از کانونهای اصلی تمدن اسلامی و به یکی از کانونهای اصلی افغانستان عزیز ما خوش آمدید میگویم. روزهای پر از خوشی، پر از کار و خرسندی آرزو میکنم. به هرات خوش آمدید. با تشکر فراوان از جناب دکتر صاحب اسفنتا، حالا از جناب محترم آصف رحیمی والی صاحب ولایت هرات استدعا دارم تا به جایگاه تشریف بیاورند. بسم الله الرحمن الرحیم. جنابان محترم سلمان خورشید، وزیر خارجه پیشین جمهوری هند کشور دوست، جناب محترم افراسیاب خطک، دکتر صاحب محترم اسپنتا، جناب رحیم صاحب، سفرای کشورهای دوست و متحابه، کارمندان ارشد دولتی، دانشمندان و محققین گرانقدر، نمایندگان محترم در پارلمان و شورای ولایتی ولایت هرات، خانم‌ها و آقایان، سلام و صبح همه بخیر. حضور گرم و صمیمانه شما فرهیختگان را در هرات باستان، این زادگاه خواجه انصار، فخر رازی، استاد کمال الدین بهزاد و ده‌ها شخصیت علمی و فرهنگی و عرفانی از جهان اسلام گرامی می‌دارم. تدویر چهارمین دور گفتگوهای امنیتی تحت عنوان تمدن اسلامی، رکود و رستاخیز را به همه تبریک گفته و از دوستانی که در این راستا همت به خرج دادند، به ویژه از انستیتوت مطالعات استراتژیک افغانستان سپاس و قدردانی دارم. مطالعات و گفتگوهای استراتژیک امنیتی با توجه به اهمیت موضوعی فرصتی است برای رفتن به سوی همزیستی
حسن نیت و ترویج تساهل و تسامح. چنین کنش‌های علمی و پژوهشی آرام آرام به منبع تولید علم مبدل شده و همزمان زمین ساز درک متقابل، معرفت و شناخت، ابتکار در طرح پالیسی ها، انتقال فکر و تبادل نظر را برای ما و منطقه فراهم خواهد نمود. هرات با تاریخ فرهنگی و فرهنگ تاریخی، گهواره مدنیت مشرق زمین، قرنها پیش دارنده دانشگاه‌های گوهرشاد و سلطان حسین با اقرا بود و از همین مرکز مهم علمی مغزهای متفکر زیادی را در سطح منطقه و جهان پرورش داده است. تدویر روند گفتمانهای فکری، عقلانی و مدنی در دانشگاه هرات توانسته بستر خوبی را برای مفاهمه و بحث‌های اندیشوی باز کند که تاکنون گفتگوهای زیادی با اشتراک نخبگان ملی و بین المللی در دانشگاه هرات صورت پذیرفته است. حل مشکلات امنیتی از مجراهای مذاکرات دیپلماتیک با راهکارهای معقول و اکادمیک بدون شک به ثبات سیاسی و تحقق آرمانهای توسعه‌ای کشور ما و منطقه منتهی خواهد شد. گفتگوهای امنیتی برای بررسی مشکلات کنونی و تلاش برای بهبود روابط و ایجاد اعتماد متقابل می تواند ابعاد تطبیقی امنیتی، اقتصادی و فرهنگی را یاری رساند. گفتگوهای امنیتی که از هرات آغاز شده و به 4مین دور خود رسیده است، امید می رود که این روند در هرات به منظور همکاری‌های متداوم و حسن اعتماد متقابل نهادینه شود و روابط بهینه ما و کشورهای منطقه را قوت ببخشد. نیک می دانیم که تفکر، آموزش، تعمیم منطق کار جمعی، همزیستی مسالمت آمیز، هویت مستحکم اجتماعی، بنیادی شدن قانونپذیری، همسویی منافع هیئت حاکمه با مصالح عمومی مردم، تعدد منابع فرهنگی، آرامش اقتصادی، تصمیم گیری مبتنی بر اصلاح‌نگری و اصلاح پذیری، انتخاب افراد بر اساس رقابت و شایستگی، همه از جمله اصول ثابت توسعه سیاسی و اجتماعی پنداشته می شود که تطبیق و تحقق هر کدام در اولویت کاری ما قرار دارد. هرات با داشتن امکانات بالقوه اقتصادی، منابع سرشار طبیعی، نیروی بشری متخصص و کادرهای جوان می تواند به سرعت توسعه یابد و عوامل توسعه برای دیگر نقاط کشور عزیزمان شود که بدون شک فرایند توسعه در کشور ما فرصت‌های اقتصادی و ترانزیتی را به بسیاری از کشورهای منطقه و جهان تسهیل خواهد نمود. دورنمای تاریخی شاهرای ابریشم و لاجورد راوی تسهیلات اتصالی مراکز تجاری جهان است و امروز نیز آنانی که اندیشه تجارت جهانی و یافتن مارکت‌های جهانی را دارند متوجه این واقعیت شدند که بدون اعمار و ایجاد مجدد خطوط مهم تجارتی و ترانزیتی که شرق را به غرب وصل می کند، برنامه‌های انکشاف تجارتیشان محقق نخواهد شد. میخواهم به عرض برسانم که هرات دارای بهترین برنامه توسعه اقتصادی است در امر تقویت فرایند توسعه که میتواند برای ولایت‌های دیگر نیز الگو قرار گیرد. هرات با منظور رشد ظرفیت‌ها و منابع انسانی برای نخستین بار در کشور
مبتکر و بانی جشن بزرگ کاریابی بود که 2 ماه قبل صورت پذیرفت و متقاضیان کار بر راهنمودهای کاریابی دست یافتند. توسعه میدان هوایی هرات و نخستین مرکز میدان کارگو، تطبیق پروژه تاپی، احداث شاهراهای حلقوی و تکمیل ساختمان دانشگاه هرات از جمله برنامه‌های ملی هستند که اجرا شدن آن می‌تواند موفقیت‌های چشمگیر را به ارمغان آورد. با تبدیل شدن میدان هوایی هرات به مرکز کارگو، زمینه انتقال مستقیم تولیدات به خصوص تولیدات پرارزش زراعتی و صنعتی به نقاط مختلف جهان مساعد می شود و از سوی دیگر اکمال شاهراهای حلقوی هرات و خطوط آهن مراکز معدنی و صنعتی هرات را به 2 مرز اسلام قلعه و تورغوندی و میدان هوایی نیز وصل خواهد نمود. اتصال خطوط آهن هرات خاف و هرات پوشکی نیز تغییر عظیمی را در رشد صنعت و تجارت در این حوزه به وجود خواهد آورد. خط انتقال گاز و برق تاپی می تواند بنیه انرژی را در حوزه صنعت و رفاه عامه در کشورهای مرتبط تقویت نماید و تحکیم امنیتی را برای مسیرهای ترانزیت کالا به اثبات رساند. اجرای این برنامه‌ها بدون شک زمینه انکشاف اقتصادی هرات را در پی خواهد داشت و توجه سرمایه‌گذاران خارجی زیادی را به کشور ما و کشورهای منطقه جلب خواهد کرد. بنابراین با توجه به یافته‌های نشست‌های پیشین و نتایج این نشست مهم، نیاز می‌رود تا کارشیوه تطبیقی برای یافته‌ها و نتایج گفتگوهای امنیتی هرات شکل بگیرد و با منظور تحقق ابعاد مهم یافته‌ها با دقت دنبال شود. حضار نهایت گرامی، خانم‌ها و آقایان، مردم افغانستان خواستار جنگ تحمیلی نبوده بلکه قربانی جنگ‌های تحمیلی و نیابتی هستند. بنابراین همه مردم نجیب ما و به ویژه مردم و شهروندان شریف هرات تشنه صلح و آرامشند. هرات شهر صلح است و شهر امن و ما می‌خواهیم تا امنیت به معنای عام آن در این حوزه و در سراسر کشورمان پا بگیرد و به صورت ماندگار تحکیم یابد تا جهانیان بتوانند با خاطر آرام و کشور ما سفر کنند و سرمایه گذاران نیز ما را در امر تعدیل امکانات بالقوه هرات به امکانات بالفعل اقتصادی یاری رسانند. آنگاه ما قادر خواهیم شد تا روند تجارتی و توسعه اقتصادی مشترکی را در سطح کشور و منطقه راه اندازی کنیم که بدون شک نتایج آن فرایند توسعه را در افغانستان و منطقه تقویت خواهد بخشید. امید در جریان این نشست مهم اوقات و روزهای خوشی را در هرات سپری کنید و با آرزوی بهروزی و موفقیت‌های روزافزون خاطرات خوشی را از هرات با خود داشته باشید. یک بار دیگر از حضور صمیمانه و توجهتان ابراز سپاس و قدردانی دارم. تشکر. تشکر از والی صاحب محترم هرات. We live in a world where social and political inequality appears questionable and human authority requires justification. Therefore, moral and political ideas are the significant tools in shaping our daily social and political lives. Now, I would like to call our first panel to discuss moral and political dimensions, ideas, institutions, and practices by inviting. Oh, I'm sorry, I think I made a mistake here. Before going to the first panel, I would like to invite the former Minister Salman Khurshid, former Minister of External Affairs for the Republic of India. My apologies.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Governor Rahimi, my very good friend Dr. Spanta, very good to see you again. Dr. Khatak, your representative, distinguished guests, excellencies, ladies and gentlemen. I come to Herat and indeed to Afghanistan for the third or the fourth time after having grown up in life with romantic notions and visions of the land from which my ancestors traveled to my country, India. I come from a part of India where there are mohallas, there are areas that share the names of tribes from Afghanistan. We have traditions that are clear echoes of the tribal traditions that our ancestors would have carried to India. We have narratives, family narratives, that take back our thoughts to the times that we first traveled to India and how we were absorbed into India and amalgamated into India, into what is today a reality of which we are greatly proud. And as we reflect upon our experience of India, both the good and the bad, the joyous and the tragic, over the last century, we cannot but say to you, as you attempt and endeavor to find in your lifetime peace for generations to come, to overcome the impediments and serious impediments of challenges to security, challenges to sovereignty and to unity, we cannot but reflect upon how many of the challenges that seem insurmountable to you today, or have appeared insurmountable, have been challenges that we have faced in India. And when I speak of India, allow me to say that this is not of India as we know it today. I speak of India as we knew of 50 years ago. I speak of India that was once the larger India, one India in which we share much of our history and much of our heritage with other neighboring countries like Pakistan and Bangladesh. It is the tragedy of our lives that for reasons that many people have analyzed over the years and will continue to analyze, something happened that ruptured the integration that we had experienced after the migrations that came from Central Asia and from parts of Afghanistan. The integration that we had experienced in what was then India was ruptured into three separate countries. Somebody thought, perhaps at that time, that there were inherent issues that could only be resolved by partition. And I would request you all to reflect upon experience of India in 1947. And when I say India, I mean India, Pakistan, Bangladesh. And the experience many, many decades later of South Africa under President Mandela. South Africa emerged into independence. There was inevitably in South Africa, because of the historical experiences of apartheid, there was inevitably in South Africa, because of the insecurity of the rulers, or those who had ruled over those who would now, in a democratic system, rule with a completely changed reality. There was inevitably an urge and a sense that the answers to South Africa in modern times lay in partition. But it was the foresightedness of President Mandela which allowed South Africa to experiment with unity. South Africa was not partitioned between black and white. South Africa was not partitioned between those who had ruled and those who would now be rulers, but South Africa shared its past with its future and experimented with something called participatory proportional democracy. We chose a different path. We chose a path of partition. We chose a path of, we
chose a path of first past the post. And we do find that several decades later, the problems that that generation had sought to remove permanently for all generations to come are problems that continue to plague us. Yet, despite the difficulties that we continue to face in both countries or all three countries, we can say with certain amount of certainty, certainly from India, that the absorption and integration that we experience in India, and there particularly the experience of evolving Islamic civilization in India, is something that might have a takeaway for societies that are in turmoil in your part of the world, and certainly for Afghanistan. Now, why do I say this? I say this because there are 2 or 3 issues that become the root of all turmoil and all conflict in our times. One is poverty, and the other is identity. Poverty and identity often get so intertwined and interlinked that it becomes difficult to distinguish one from the other. But there have been movements in the world that seemed insurmountable, that foresight and statesmanship did finally resolve. We have people here from Germany, and they would tell you the remarkable bringing down of the Berlin Wall, how the reunification that was unimagined a few years ago, how the disappearance of the checkpoint Charlie, and a new reality of modern Germany, where somebody from the eastern part of Germany, or what was Eastern Germany today, becomes not only a celebrated leader of unified Germany, but indeed becomes a very important leader of all of Europe. There are examples of how incessant war has finally led to peace with unity, as in Vietnam. There are examples of how what seemed completely irreconcilable only a few decades ago has, at least to a large extent, today come to fruition in terms of a unified peaceful existence, as happened in Northern Ireland. If it can happen with the IRA that fought for 100 years, if it happened after a bitter experience of several generations of people in Germany, if it can happen after a very horrendous war in Vietnam, why can it not happen in your lives, in your times, and in your region, is the question I ask. And there, of course, I think we need to, and we could offer from India, something about understanding of identity. In India, Muslims form 14% of the population of our country. But yet, Muslims remain a very important ingredient of the total Indian personality. There will be moments, and you may have heard this, there will be moments where there will be efforts, or there will be aspirations to change that. But I do believe, and I can say this with tremendous confidence, that there is a deep-rooted consensus, philosophical and civilizational consensus in our country, where the evolution of Islam in India has been part of the evolution of the Indian identity. There is no Indian identity without an Islamic identity. And there is no Indian Islamic identity without understanding that it has been contributed to enormously by what is civilizational inputs that have come from other important Indian religions like Hinduism and Buddhism. Now, when I speak of Buddhism, I'm not speaking to alien people who do not understand what Buddhism is. You do, and you know. When I speak of Sufism, I'm not speaking to people who do not understand what Sufism is, because we've just seen it performed and reiterated in our presence. But the important thing is, despite the discordant voices that you hear from India and about India, the fact remains, the Indian identity today is
a wholesome identity contributed to by different religious backgrounds. But an interesting has happened in India, and I think you might wish to reflect upon it. There are people in India who call themselves culturally Muslims, but not religiously Muslims. And if you're culturally Muslims, you could be of any religion. There is a very enlightened, far-reaching philosophy of Hinduism which says that Hindus don't necessarily have to belong to a Shaivite faith. I have heard scholars of Hinduism say that Hinduism is all-encompassing, and there is no reason why there cannot be a Muslim Hindu. There's no reason why there cannot be a Christian Hindu, because being Hindu is not only about a religion, it's actually about a way of life. And the way of life that you speak of being Hindu, is a way of life that really is about being Indian, which is being Islamic and Hindu and Buddhist and Jain and Christian, all an amalgam, which is what Indian society is all about. Now, where then this issue of security come in? I think issues of poverty are extremely important, and I'm sure that you know this, and you have in a very vigorous manner addressed it and are addressing it. The problem, of course, arises when strategic issues, when issues of security prevent issues of poverty being addressed. And that's really your problem, and that's been our problem in certain parts of India. That the very thing that will eradicate lack of security is the very thing that is not permitted. A school will give education, and education will bring prosperity, and prosperity will destroy poverty, and poverty and eradication of poverty will then destroy the dangers that come from security issues. But if the school itself is not allowed, then how will the chain of prosperity begin? A big question for you in Afghanistan, and a big question for us as well in India. So it could be that in degree things are different for you, but the issue is the same. The issue is the same not only in India, but the issue is the same in Europe. The issue is the same in the United States of America. Only the degree and the nature may differ, but the quality and the essence remains the same. The essence of a sense of deprivation must go. And how does deprivation go? Not only in terms of food and knowledge and education and jobs and a roof over your head, but deprivation also, where it gets linked with identity, is your ability to express yourself, to say what you feel inside your soul, and have people respect it. Of course, dialogue is critical for it, and that's why we are here today for this dialogue, and I congratulate you all for the fourth round of this dialogue, and I do hope those who've been here from the first round would have seen that the dialogue is taking us maybe an inch at a time, that this dialogue is taking us forward. I think the answer to all our misery, the answer to all our problems lie in dialogue. And I'm certainly really, really happy that I am here today. I'm here not just in your birthplace, Dr. Spanta, not governor in your wonderful territory with its remarkable history, but I feel I'm back home. I'm back where we all belong, because civilization links us all in the world. The civilization that links all humankind is reiterated here, not only in this citadel, but also in your presence. You come here with a conviction, you come here with a dream, you come here with a determination, and I do believe that you will succeed. Because with you are the prayers of many, many, many people across the world. As we sit here to talk about our specific problems, we know that somebody else has another larger problem than us. Today, the problem of the refugees that are risking their lives to travel from their troubled countries to Europe. And the problem of Europe already under stress as far as their economies are concerned, suddenly today having to face this problem which puts humans against humans, which call for
the highest level of human response. Never since the war, the big great wars that have been fought in the world, would there be such a great demand on humanity as there is today. So that is one more reason why we need to sort things out at home. Maybe you will too one day become a country in not too distant a future in our region, and we hopefully will consolidate what we are able to do, but that together Afghanistan, India, and all the other neighbors, both of Afghanistan and India, we are part of one region, and some of them are present here. I hope we'll be able to say to the world that we are not only a problem area, we are an area that knows how to solve problems. We are an area that has overcome conflict. We are an area where we have overcome poverty. We have overcome disease, and we have overcome the most important thing, which is distress amongst human beings. Ladies and gentlemen, I congratulate you for your presence here. I hope you return with thoughts fortified, with greater ideas, and your dreams once again reiterated amongst the bonding that you will conduct here in over 2 days. But let the message not stop only at the Citadel. Let the message go from here to the rest of the world. I certainly would welcome the message going once again from Afghanistan all the way to where we went many centuries ago, and we will receive that message with great elan and with great comfort. Thank you very much. Thank you, Your Excellency, and my apologies for the earlier misunderstanding. I think it's all Dr. Muradian's fault. He's not firing me. Let's see, next year he might. So now I would like to call the first panel, Dr. Mujib Rahimi, spokesperson to Afghanistan's Chief Executive Officer, Dr. Rahan, former Minister of Culture and Information, Afghanistan, Ambassador Aiden Nurhan, Permanent Representative of Organization for Islamic Cooperation to Afghanistan, Dr. Kamal Helbi, Member of the National Council for Human Rights, Vice President of the Commission Session in Egypt, Mr. Mohammed Mohik, AISS Research Fellow, Advisor to the Office of the President. Please welcome.